فقط اومدم جلوی دوربین بگم خاک تو سرتون، کاش خجالت بکشید. سلام. این روزا یه برنامه اینترنتی ساختن به نام بازمانده که واقعا هم بازمونده. یه جایی میرسن که اینایی که تو برنامه شرکت کردن باید شروع کنن یه پازلی رو میزنن روشون شروع کنن خراب کردن. به نظرتون پازلی رو که شروع کردن همونطور که دارید میبینید خراب کردن نماد چی بوده؟ بله، نماد درفش کاویانی، نماد تخت جمشید. یعنی شما فکر کن اصالت و هویت یک کشور رو اومدن پازلش کردن و یه عده بازیگری هم که مثلا خیلی اینا کیان هستن شروع میکنن به خراب کردنش. اومدم جلو دوربین بگم که جناب آقای نوروزبگی، آقای تهیه کننده، آقای طالبی کارگردان، آقایون سیامک انصاری و مهران غفوریان، شماهایی که ماشاءالله میخواید تخریب بکنید، خراب بکنید، کسی هویت کشورش رو خراب نمیکنه، کسی به هویت کشورش سنگ نمیندازه. کاش جای اینکه این تاثیر